سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما شاد و سلامت باشید. امروز من میخوام براتون یه سالاد خیلی ساده و مقوی درست کنم. اول من کاهومو آماده میکنم. این کاهوها کاملا شسته است و آبش گرفته شده و من اینو خوردش میکنم. حالا یک کمی از این کلمو من خرد میکنم، خیلی نمیخوام. میریزم روش. حالا یه ذره من از این هویجا رنده میکنم. هویج و کلم فقط برای زیباییشه، زیاد لازم ندارم. بس همین حد کافی. حالا خیارم رو درست میکنم. حالا یه چند تا گوجه فرنگی میذارم. حالا چند تا دونه زیتون میذارم. حالا مغز گردو میذارم یه چند تا. خب این کافیه. حالا یه کمی کرنبری خشک میریزم. بعد یه مقدار فتا چیز که من اینا رو به صورت 4 گوش بریدم. حالا من یه آووکادو دارم که اینو از وسط من 2 نصف میکنم. حالا من آووکادومو آماده کردم. یه مقدار آب لیموی تازه روش میریزم که سیاه نشه. اوکی. حالا من اینا رو میچینم روی این سالادمون. اینم از سالاد خیلی خوشگل و خوشمزه ما. الان من بعد از این براتون سسشو درست میکنم. حالا من میخوام سس سالادم رو درست کنم. من اینجا وایت واین وینیگر دارم. حالا من بقیه موادم رو اضافه میکنم. روغن زیتون، دونه فلفل قرمز، 1 دونه سیر، و نمک. حالا من اونو خوب به همش میزنم.
خیلی خوب، من اینو میذارم به مدت یه 10 دقیقه یه رو خودشو بگیره، جا بیفته، بعد میریزم روی سالاد و میخورمش. خیلی متشکرم از اینکه برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که دوست داشته باشید و لذت برده باشید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.